فقط با یه چنگال و با یه مایتابه روی گاز این نون خوشمزه رو میتونید توی خونه آماده بکنید تا طرف دیگه‌ش هم رنگ بگیره. امروز میخوایم با همدیگه با یه رسیپی خیلی عالی یه نون تافتون خوشمزه درست بکنیم. برای درست کردن این نون اصیل هیچ امکانات خاصی نیاز نداریم، نه فر، نه تنور، نه همزن. فقط با یه چنگال و با یه مایتابه روی گاز این نون خوشمزه رو میتونید توی خونه آماده بکنید. مواد ساده‌ای هم داره، آب و آرد و خمیرمایه و روغن، بهبود دهندم نداره و با اینکه برای تهیه خمیر این نون تافتون از بهبود دهنده استفاده نمی‌کنیم، خمیرش فوق‌العاده با کیفیت میشه و در نهایت نون تافتونمون با کیفیت و نرم میشه. بریم که با هم درست کردنش رو شروع بکنیم. با من همراه باشین. برای شروع اول خمیرمایه‌مون رو فعال می‌کنیم. نیاز داریم به 2 لیوان آب ولرم، آبی که اگر انگشتمون رو داخلش ببریم گرماش رو احساس کنیم ولی دستمون رو به هیچ عنوان نسوزونه. من یه مقدارش رو اینجا اضافه می‌کنم برای فعال کردن خمیرمایه. برای تغذیه خمیرمایه 2 قاشق چای خوری شکر اضافه می‌کنم. هم میزنم تا شکر کاملا داخل این آب حل بشه. 2 قاشق چای خوری هم خمیرمایه دارم که اونم بهش اضافه میکنم. از میزان آرد رسیپی چند تا قاشق به این مایه آرد اضافه میکنم. در نهایت باید به غلظت یه ماست رقیق برسه. این در واقع پیش خمیر هست، روشی که نونوایه برای درست کردن نون ازش استفاده میکنن که کیفیت نون رو افزایش میده. حالا درش رو با یه درپوش میذارم و بین 5 تا 15 دقیقه طول میکشه که این خمیر مایه توی دمای محیط فعال بشه. خب بعد از 10 دقیقه خمیر مایه من کاملا فعال شده. ببینین چه حجمی گرفته، کف کرده، پف کرده و داخلش پر از حباب هواست. خب من سریعا خمیر مایه رو داخل یه ظرف بزرگتر میریزم. یه لیوانم آب ولرم مونده بود، اونم بهش اضافه میکنم. برای پخت نون تافتون نیاز داریم به آرد مخصوص نون. حدود 4 تا لیوان من آرد استفاده میکنم. الان من به نصفی از این خمیر 1 قاشق چای خوری نمک اضافه میکنم و خوب با همدیگه ترکیبش میکنم و اون نصف آرد رو با خیال راحت به این خمیر مایه اضافه میکنم. از اینجا به بعد دیگه باید آرد رو کم کم اضافه کنیم و هر دفعه ترکیبش بکنیم که اگر میزان آرد کافی بود دیگه بهش آرد اضافی نزنیم. خب الان ببینید هنوز خمیر من خیلی چسبنده است و باز یه مقدار کمی بهش آرد اضافه میکنم. خب وقتی که خمیر کامل خودش رو گرفت تو این مرحله 6 تا قاشق غذاخوری روغن مایع داریم که نصفش رو اینجا اضافه میکنم. نصفش هم موقعی که میخوام سطح کار رو دستمو چرب بکنم از همین روغن استفاده میکنم. در نهایت خمیر به دست میاد که کاملا چسبنده است ولی قابل ورز دادنه. اگه خمیرتون خیلی شل باشه و قابل ورز دادن نباشه میتونید باز بهش آرد اضافه کنید. خب دیگه آرد رو میذارمش کنار و از اون 3 تا قاشقی که از روغن اضافه اومده بود یه مقدار میریزم رو سطح کارم، کاملا پخشش میکنم. کف دستم هم کاملا با این روغن چرب میکنم که خمیر موقع ورز دادن خیلی به دستم نچسبه و خمیر رو منتقلش میکنم رو سطح کار. باید حدود 10 دقیقه این خمیر ورز بخوره، مدام باز و بسته بشه تا در نهایت خمیر صاف و یه دستی داشته باشیم که به دست نچسبه. لطفاً اگه تا اینجای کارم از این ویدیو خوشتون اومده حتما لایکش بکنید و اگر بتونید توی قسمت کامنت ها قلبی، استیکری، بازخوردی، نظری چیزی برام بنویسین به رشد کانالی که متعلق به خود شماست کمک بزرگی کردین. هر جا که خمیر به دستتون چسبید مجدد دستتون رو چرب بکنید و به این صورت که گفتم خمیر رو خیلی ملایم باز و بستش بکنید. خب بعد از گذشت 10 دقیقه یه خمیر کاملا لطیف و یک دسته تشکیل شد که به دست تمیز به هیچ عنوان نمیچسبه و همینطور روی سطح کار که بغلتونیم باز به سطح کارمون هم نمیچسبه.
یه مقداری من کف همون ظرفی که داخلش خمیر رو درست کردم و با روغن مایع چرب میکنم کف و دیواره هاشو. خب الان خمیرم رو داخلش قرار میدم. یه جابجاشم میکنم که تمام قسمت های خمیر به روغن آغشته بشه و بعداً رطوبتش از دست نده. روشم با یه نایلون فریزر کاملا میپوشونم و روی کل ظرفم یه دستمال حله‌ای میندازم و حالا باید خمیر بین 1 ساعت 1 ساعت و نیم توی دمای محیط استراحت بکنه تا زمانی که حجمش 2 تا 3 برابر بشه. بعد از گذشت 1 ساعت ببینید خمیر ما به چه وضعیتی در اومده. قشنگ پف کرده و حجمش 2 تا 3 برابر شده. خب الان من یه مقداری دستم رو آردی میکنم و پف اضافی خمیر رو کاملا میگیرم. خمیر رو به شکل یه ساندویچ در میارم و به 7 تا 8 تا قسمت تقسیمش میکنم و باید هر قسمت از خمیر رو چونه بگیریم. من الان یه مقداری این طرف آرد میپاشم، کامل پخشش میکنم. چونه رو میذارم روی قسمت آرد پاشی شده. یه مقداری هم روش آرد میپاشم که به پلاستیک نچسبه. این پلاستیک هم کاملا روی چونه ها میکشم. برای باز کردن خمیر هر بار یه دونه از چونه ها رو برمیدارم میذارمش روی همون سطح آرد پاشی شده. به یه وردنم احتیاج داریم. وردنه رو کامل آرد پاشی میکنم و شروع میکنیم با وردنه به پهن کردن خمیر. اگه وردنه بازم به خمیر میچسبید مجدد وردنه رو آرد پاشی کنید. خب برای اینکه شکل گرد خمیر حفظ بشه هر بار که ما این خمیر رو بازش میکنیم جابجاش میکنیم و مجدد در طرف دیگه هم اون خمیر رو پهنش میکنیم. باید هر جور شده شکل گرد این خمیر حفظ بشه تا در نهایت ظاهر نونمون هم قشنگتر باشه. خب کناره های این نونم با دست کامل نازکش میکنم چون بعدا این کناره ها جمع میشه، کناره های نونتون خیلی ضخیم میشه. خب الان برای اینکه نونم هم شکل نون تافتون بشه همین که حین پخت خیلی پف نکنه سطح نونم رو به کمک یه چنگال، یعنی در واقع سطح خمیرم رو به کمک یه چنگال سوراخ میکنم. حالا کار مهمی که باید توی این مرحله انجام بدیم اینه که خمیر رو پهن کنیم کف دستمون و محکم به این صورت بکوبیم که اگر آرد اضافی داره کاملا بریزه. حالا اطراف اینجا رو خالی میکنم، آرد این کف نباشه و خمیر رو یا به کمک دست یا به کمک وردنه منتقلش میکنم به مایتابه تا کاملا بپزه. من دستم رو مایتابه میگیرم. اگه حرارتش احساس شد یعنی مایتابه کاملا داغ شده. حالا با ملایمت این خمیر رو پهنش میکنم روی مایتابه. به محض اینکه این خمیر رو روی مایتابه گذاشتیم شروع میکنه به حباب زدن، ولی حبابای کوچیک زدن. دیگه مثل نون لواش حبابای بزرگ نمیزنه به خاطر چنگالایی که داخل خمیر زدیم. حرارت برای پخت نون باید متوسط باشه. هر دفعه هم زیرش رو چک میکنیم. اگر که رنگ گرفته برش میگردونیم. زیر نونم رنگ گرفته، حالا من برش میگردونم تا طرف دیگه‌ش هم رنگ بگیره. خب من چونه بعدی هم بازش کردم. حالا که این نون رنگ گرفت برش میدارم و چونه بعدی رو روی مایتابه پهن میکنم. هر نونی که آماده شد روی پارچه میذارم و مجدد روش رو با همون پارچه میپوشونم تا نونم در حین اینکه داره خنک میشه نرم بمونه و خشک نشه و این دومین راز برای نرم موندن و داشتن یه نون تافتونه نرمه. کل فضای خونه رو بوی نون تازه برداشته و ببینید چه نون با کیفیتی هم شد، کاملا نرمه. در نهایت این نونا در کنار یه روغن حیوانی خوشمزه یه صبحانه مقوی هست که بهتون پیشنهاد میدم که این ویدیوی آموزشی روغن حیوانی رو حتما ببینید. توی 20 دقیقه میتونید خیلی راحت یه روغن حیوانی اصیل توی خونه درست بکنید و میتونید با ضربه زدن روی تصویر سمت راست مستقیما کانالمون رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی آینده خدا نگهدار.